تو بزرگی و در آیینه کوچک ننمایی. بشر، جوامع بشری از دیرباز حکومت داشتند. اسلام این حکومت ها را، این نوع قدرتمندی ها و قدرتمداری ها را قبول ندارد، امامت را قبول دارد. انصاف است دروازه علمی مثل علی باشد و پیشوایی امت نکند. این حدیث نبوی را نشنیده اید؟ من کنت مولا و هذا علی مولا. بخش سوم از صفات امیرالمومنین که صفات حکومتی است، غیر از صفات شخصی، غیر از اون جنبه های معنوی و الهی غیر قابل فهم برای ما، غیر قابل توصیف برای زبانهای قاصر و ناقص ما. من فقط میدانم که همتای علی را در سخاوت و خست پیدا نمی کنی. از خود ببخشد باران رحمت است، حد خدا را جاری کند آتش غضب است. اجتناب از زخارف دنیا و زینت‌های دنیا برای شخص خود، از بلاهای حکومت‌های دنیایی که همینه دیگه. چون رئیس کشور که شدیم، منابع مالی کشور در اختیار ماست. علی خلیفه باشد، املاک غصبی را ولو کابین زنان کرده باشید باز می ستاند. آنهایی که نهرها شکافتند، چار پایانی در زیر دارند و کنیزکانی نازک بدن در بر بدانند، پسر ابی طالب بازخواست می کند که از کجا آورده. حکومت امامت با این چیزا مخالف. استفاده شخصی از امکانات عمومی ممنوع. حکایت این دو چراغ چه بود؟ چراغ اول با روغن بیت المال میسوخت، چون علی به امورات مردم مشغول بود. وقتی قرار است علی حال بگوید و احوال بپرسد، چراغ خانه خودش را روشن. سرعت عمل معطل نمی‌کرد. به مجرد اینکه تشخیص میداد که باید این اقدام رو کرد، حرکت. تبیین حقایق رو برای مردم بیان میکرد. شما خطبه‌های نهج البلاغه رو نگاه کنید، بسیاریش تبیین واقعیاتی است که در جامعه اون روز وجود داشت، چه خطبه‌های حضرت چه نامه‌های حضرت. نهج البلاغه بخشش خطبه هاست، بخشش نامه هاست. اون نامه ها غالبا نامه به کسانی است که حضرت به اونها اعتراضی دارد، یا دشمنانن مثل معاویه و امثال اینها، یا عمال خود اون حضرتن که حضرت به اونها ایراد دارد. غالبا اینجوری است. در همه اینها تبیین میکند حقایق را. یکی از رشته های کار امیرالمومنین اینه. ای مردم، به خدا اگر جنگ کسانی را از شما گرفت و کسانی را به جا گذاشت، برای دشمنانتان زیان بیشتر داشت. در عمل به حق بیباک بود، ملاحظه. در عمل به عدل بیباک بود، ملاحظه. رو در بایستی در زندگی امیرالمومنین نبود. خب علی جان، تحفه‌ای که چشم علی برادرت روشن کند. مسئله هدایت جامعه به تقوا در این خطبه های امیرالمومنین در کمتر خطبه است که امر به تقوا در آن نباشد. اتقوا الله با اون معنای واقعی تقوا که عبارت است از مراقب خود بودن و سعی در حفظ خود در جاده مستقیم و صراط مستقیم. این معنای تقواست. این شخصیت امیرالمومنین، یعنی شخصیت جامعی که واقعا تو بزرگی و در آیینه کوچک ننمایی. این انسان در قدیر معین شد. تو بزرگی و در آیینه کوچک ننمایی.